بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اما بعد، دوستان و یاران گرامی، عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یکی دیگر از برنامه‌های آداب عبادت یا آداب اسلامی در خدمت شما هستیم و این برنامه اختصاص میدیم به ادبی دیگر از آداب نماز و اون قرار دادن ستره هست در نماز. قرار دادن ستره. ستره چیه؟ یعنی اینکه انسان جلو خودش چیزی قرار بده که مانع عبور و مرور دیگران بشه از جلو نماز. این بهش میگن ستره. پس هر انسان مسلمانی که وارد مسجد میشه و میخواد در مسجد نماز بخونه، نماز سنت، دقت بکنه که چیزی رو جلو خودش قرار بده تا اینکه کسی از جلو نمازش عبور نکنه. چون عبور و مرور دیگران از جلو نماز باعث چی میشه؟ از بین رفتن خشوع و خضوع میشه. حالا یکی جلو شما پشت سر همه هی عبور بکنن، بیان برن، خب حواس شما پرت میشه دیگه، نمیفهمید که چی دارید میخونید اصلا. و این دستور اسلامه که و دستور پیامبر صلی الله علیه و سلم هست که نهی نمودند رسول خدا صلی الله علیه و سلم که انسان مسلمان بدون ستره نماز بخونه. رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرماید اذا صلى احدكم فليصلي الى سترة وليدنو من سترته لا يقطع الشیطان علیه صلاته. میگه هرگاهی که از شما نماز خواند، شروع کرد برای نماز خواندن، پس حتما برای خودش ستره‌ای قرار بده. بدون ستره نماز نخوانید و همچنین به ستره خودتون نزدیک بشید. یعنی شما میخواید اینجا نماز بخونید، جلوت ستره میذاری و به این ستره نزدیک میشی طوری که وقتی دست دراز میکنی به اون ستره برسه. تقریبا اینگونه مثلا سترت اونجا باشه، نه اینکه شما اینجوری مثلا سترت اینجوری باشه مثلا اونجا بذارید که طولانی باشه. نه، باید به سترت طوری نزدیک باشی وقتی دست دراز میکنی به اون ستره‌ای که گذاشتی برسه. برای چی؟ لا یقطع الشیطان علیه الصلاة، تا اینکه شیطان نماز او رو قطع نکنه. چون در حدیث دیگری ما داریم که رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمایند اگر انسانی بخواد از نماز، جلوی نماز کسی که ستره داره عبور بکنه، باید مانع او بشه. اینجوری دست میذاری و تو سینه‌اش مانع میشی که از جلوی نماز رد بشه. در بعضی یعنی علما میگن که اگر حتی در روایت هم هست که اگر اون شخص هی میخواد عبور بکنه و شما مانع شدید و حتی اگر این امر باعث شد که او از بین بره و بمیرد، چیزی بالای شما نیست، چون در حقیقت این یک شیطان است که میخواد نماز شما رو قطع بکنه. پس ستره قرار دادن بسیار مهمه و ما باید دقت بکنیم. از دیگر آداب نماز استفاده از مسواک هست. استفاده از مسواک در هر نماز، این سنت. چون رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند السواک مطهرة للفم مرضاة للرب. مسواک زدن باعث خوشبویی دهان میشه و باعث خوشنودی پروردگار. مطهرة للفم، مسواک زدن باعث میشه که
دهان انسان پاک بشه. مطهرة للفم، پاک کننده دهان است. و مرضات للرب، و باعث خوشنودی پروردگار میشه. همین مسواک زدنی که ما ممکن اهمیت ندیم. این مسواک زدن به حساب بهش میگن مسواک عراک. چوبی هست از درخت عراک که رسول الله صلی الله علیه و سلم با اون مسواک میزدن. و علما امروزه کشف کردند که اون موادی که در این مسواک نهفته است و در این چوب نهفته است باعث از بین بردن 70 نوع از میکروبات میشه که در دهان هست. این خیلی مهمه. امروزه به وفور پیدا میشه، در هر جای دنیا به حساب اینو صادر میکنن و هست. بسیار مفیده و از این خمیردندان ها و این مسواک های امروزی خیلی بهتره. مسواک های امروزی ممکنه یا خمیردندان امروزی ممکنه که یعنی حتی باعث پوسیدگی دندان هم میشه، ولی این چوب عراک یا این مسواکی که رسول الله صلی الله علیه و سلم استفاده میکردن هرگز ضرری در اون نیست. و در روایت دیگری ما داریم که رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند لولا ان اشق علی امتی لامرتهم بالسواک عند كل صلاه. اگر من میفهمیدم که دشوار نمیشد بر امت من اونها رو امر میکردم به مسواک زدن در هر نماز. در روایت دیگری اومده که اگر بر امتم دشوار نمیشد من اونها رو امر میکردم به مسواک زدن به هنگام هر وضو گرفتن. پس اینجا میبینیم که در مورد مسواک زدن احادیث زیادی هست و مهم هست و این ادب رو ما رعایت بکنیم. از دیگر آداب نماز انسان دقت بکنه دعای استفتاح رو بخونه. حریص بودن بر خواندن دعای استفتاح، دعای اول نماز. دعای استفتاح یعنی شروع کردن نماز. و این دعای استفتاح کی هست؟ بعد از گفتن الله اکبر اول نماز. وقتی که ما یعنی تکبیرت الاحرام اول نماز، وقتی ما بگیم الله اکبر وارد نماز میشیم، خب اینجاست که این دعا که خونده میشه دعا میگن دعای استفتاح. سبحانك اللهم بحمدك و تعالی جدك و لا اله غیرک. این یک دعا. دعاهای زیادی هست. وجهت وجهی الذی فطر السماوات والارض. این دعای دیگری است. پس ما دقت بکنیم این امور رو رعایت بکنیم، این آداب رو رعایت بکنیم. پس صیغه های بسیاری از در مورد استفتاح نماز. پس وقتش کیه؟ وقتی گفتیم الله اکبر اول نماز، قبل از اینکه شروع بکنیم به سوره فاتحه این دعا رو میخونیم. حالا ما گفتیم که مشهورترین این دعا اینه که رسول خدا صلی الله علیه و سلم وقتی که وارد نماز میشدن اول میفرمودند که سبحانك اللهم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا اله غیرک. این دعا رو میفرمودند. از آداب دیگر نماز یا 13مین ادب از آداب نماز خشوع در نماز هست. خشوع در نماز. حالا اگر انسان مؤمن وقتی که نماز میخونه فکرش به همه جا باشه جز به نماز، این چه نمازی است؟ نمازی که در آن خشوع و خضوع نباشه یک نماز بدون روح هست. پس واجب انسان مسلمانه که در نمازش خاشع باشه، خشوع رعایت بکنه تا اینکه اون اجر و پاداش نماز و اون ثمرات نماز رو بچیند و دریافت کند. خداوند در سوره مؤمنون میفرمایند قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. پس فلاح
انسان مؤمن، رستگاری انسان مؤمن کی هست؟ الذین هم فی صلاتهم خاشعون، کسانی که در نمازشون خاشع و خاضع هستند. به درستی که مؤمنان پیروز گشتند، فلاح و رستگاری نصیبشان شد. چه کسانی؟ الذین هم فی صلاتهم خاشعون، کسانی که در نمازشون خاشع هستند. از دیگر آداب نماز عدم التفات در نماز هست. التفات چیه؟ مثلا این گونه بکن، اینطوری در نماز. امروزه ما میبینیم بسیاری تو نماز میخونه، تا یکی وارد نماز میشه السلام علیکم و رحمت سلام میکنه، این روشو میچرخونه، نگاه میکنه این طرف یا این طرف، اینطوری نگاه میکنه. این بهش میگن التفات. روی گرداندن در نماز، چرخ دادن، هی این ور اون ور نگاه کردن، این درست نیست. این باعث از بین رفتن خشوع و خضوع قلب میشه و به همین خاطره که رسول خدا صلی الله علیه و سلم نهی فرمودند مسلمانان رو. حضرت عایشه صدیقه میفرمایند که سألت رسول الله صلی الله علیه و سلم، میگه حضرت عایشه میفرماید که من از رسول خدا صلی الله علیه و سلم سوال کردم عن الالتفات فی الصلاة، از روی گرداندن و روی چرخاندن در نماز. قال هو اختلاس یختلسه الشیطان من صلاة العبد، میگه این یک اختلاسی است که شیطان از نماز بنده اختلاس میکند. کش رفتن بگیم خودمون، اختلاس یعنی کش رفتن. امروزه دیگه اختلاس زیاد هست. یکی از انواع اختلاس یعنی حتما این نیست که اختلاس یعنی فلانی پول بلند کرد و رفت، دزدید پول رفت. اختلاس یعنی دزدی کردن. پس میگه هو اختلاس، التفات در نماز میگه اختلاسی است، دزدی است که شیطان از نماز بنده میدزدد. یعنی باعث میشه که نماز اون بنده چیه؟ اجرش کاسته بشه. التفاتی که در نماز بدون حاجت باشه درست نیست، اما اگر به خاطر عذری باشه این در اون اشکال نیست. از آداب دیگر نماز دوری جستن از غفلت و فراموشی در نماز هست. انسان در نمازش نباید که غافل باشه یا فراموشکار باشه، اشتباه بکنه. انسان مؤمن باید حریص باشه، دقت بکنه که در معانی آیات و اون اذکاری که در نماز وارد شده فکر بکنه و قلبش حاضر باشه به اینکه او در مقابل پروردگار این جهان ایستاده و باید سعی بکنه که تا جایی که در استطاعت و قدرتش هست از اون غفلت و فراموشی در نماز دوری کند، تا اینکه اجر و پاداش نمازش کاسته نشه. رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند ان الرجل لینصرف و ما کتب له الا عشر صلاته، تسعها ثمنها سبعها سدسها خمسها ربعها ثلثها نصفها. پس دقت کنید چطوری رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند که میگه به درستی که شخص از نمازش منصرف میشه، نمازش تمام میشه، در حالی که از اون نمازش برای اون نوشته نشده مگر 1/10 نمازش یا 1/9 یا 1/8 یا 1/7 یا 1/6 1/5 1/4 1/3 یا نصفش. یعنی کامل براش نوشته نشده بلکه تمام این امور از او کاسته شده به خاطر انشغال او، به خاطر غفلت او، به خاطر فراموشی او. پس اجر کامل از نماز نبرده،
حالا انسان ها متفاوت هستن میگه رسول خدا اینطوری که فرمودند. از کجا شروع شده؟ از 1/10 و ما کتب له الا عشر صلاته، 1/10 نمازش براش نوشته شده. یعنی اگر ما نماز رو حساب بکنیم که 10 اجر داره، 1/10 یکی براش نوشته شده. 1/10، 1/9، 1/8، 1/7، 1/6، 1/5، 1/4، 1/3 و نصفش. پس ما دقت بکنیم که اجر نماز رو کامل به دست بیاریم. اینطوری نباشه که ما در این دنیا نماز میخونیم، فردای قیامت وقتی رفتیم پای حساب کتاب، چنان که رسول الله صلی الله علیه و به اون اعرابی فرمودند که اومدن خدمت رسول الله سلام کردن، رسول الله فرمودند که ارجع فصلی فانک لم تصلی، برگرد برو نمازت بخون چون تا نماز نخوندی. اون اعرابی شتاب میکردن، هی تنداتون نماز میخوندن، تا بار سوم که فرمودن ای رسول خدا من بهتر از این نمیدونم. رسول خدا فرمودن که باید دقت بکنی در نماز خاشع و خاضع باشی، رکوع و سجودت درست باشه، طمأنینه آرامش در اون باشه. همینطوری مانند پرنده نباش که زیر و بالا بکنی. خب از آداب دیگر نماز، ادا کردن نماز با اطمینان و عدم شتاب کردن که الان ما اشاره کردیم. این ادب خیلی مهمه و باید انسان مسلمان دقت بکنه که نمازش درست باشه، اطمینان کامل حاصل بکنه که در نمازش آرامش خاطر باشه، شتاب نباشه. و این معروف است به فرموده رسول خدا در مورد مسیء صلات، کسی که نمازش درست نمیخوند، اون مردی که مسیء صلاتیه. این معروف است در کتب حدیث. بهش فرمودن که به اون مرد که عجله میکردن در نماز، اذا قمت الى الصلاه فکبر، وقتی که به سوی نماز ایستادی اول الله اکبر بگو، ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن، سپس شروع بکن به خوندن قرآن، ثم ارکع حتی تطمئن راکع، سپس رکوع برو و در رکوع مطمئن باش، آرامش حاصل کن، ثم ارفع حتی تعتدل قائما، سپس بلند شو از رکوع و آرام و ساکن باش و مستقیم بیست، ثم اسجد حتی تطمئن ساجدا، سپس سجده بکن در حالی که سجدت کامل باشه و اطمینان و آرامش حاصل بکنی، ثم ارفع حتی تطمئن جالس، سپس از سجده بلند بشو، در بین دو سجده بنشین و آرامش حاصل کن، وافعل ذلك فی صلاتک کلها، و این حرکت ها در کل نمازتون بوده باشه. یعنی ما باید اطمینان و آرامش در نماز باید حاصل بشه، نه اینکه هی اینطوری بیاد بالا بره پایین. این نماز گفته نمیشه. نماز باید با آرامش خاطر باشه. انشالله که خداوند به همه ما توفیق بده که این آداب رو درست انجام بدیم تا اینکه اجر و پاداش این عبادت رو کامل دریافت کنیم. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما یاران رو به خداوند بزرگ میسپارم و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.